فکر چیست و چرا ما فکر میکنیم؟ اون چیزی که راجع به فکر باید گفت اینه که فکر در انسان، منظورم انسان به اصطلاح بالای 4 ساله، شما زمانی که برمیگردی و اون اولین خاطراتی را به نام کسی به نام خودت به یاد میاری و به اصطلاح واقعیتی به نام من در همون سنین، نمیدونم، شاید 4 سالگی، 5 سالگی، یکم زودتر، شاید 3 سال خورده ای، در افراد متفاوت فرق میکنه، به وجود میاد. وقتی کسی به نام من به وجود میاد و به اصطلاح اون من آگاه به خودش هستش، ما به این میگیم فکر انسانی. و این فکر از اون زمان به وجود میاد تا زمانی که فرد به اصطلاح میمیره و دیگه اون فکر در مغزش پروسس نمیشه، به اصطلاح معروف چی میگن، هیچ گونه عملی رو انجام نمیده. البته فکر در همه موجودات وجود داره. فکر مثل اکسیژن، مثل هیدروژن، مثل همه عناصر موجود در طبیعت، فکر هم خودش یک ماده متشکل از اون عناصر تشکیل دهنده خودش هست. فکر نمیتونه ماده نباشه، به خاطر اینکه فکر در انسان، ما داریم صحبت میکنیم اینجا، تمام خواسته های فکر، تمام تقاضاهای فکر، هیچ چیزی جز تصویرهای مادی نیست که در خودش به وجود میاره. حالا چه میخواد بگیم که خواسته های معنوی باشه، چه عرفانی باشه، چه پول و مال باشه، چه زمین و زمان باشه، فرق نمیکنه. هر خواسته ای، حتی اینکه بخوایم بعد از مرگ به بهشت بریم، اینا همه تصویرهای مادی در اون به اصطلاح اشکال خاص خودش به وجود میاد. حتی اون آرزوها و امیدهایی که میخوایم بهش برسیم. پس فکری که در حیوانات وجود داره، اون فکری نیست که ما در اینجا میخوایم بهش اشاره در رابطه‌اش صحبت بکنیم. ما میخوایم در رابطه با فکری صحبت بکنیم که کسی به نام من و تو رو واقعیت میبخشه. کسی که در این به ظاهر آگاهی به سر میبره که اون فکر رو داره و چه بسا اون فکر رو خلق کرده. و اما فکر چیه؟ فکر همونطور که گفتم مثل همه عناصر دیگه طبیعت در جهان هستی ماده است، به خاطر که تمام اون چیزهایی که فکر میخواد بهش برسه اونا هم مادی هستن. و اینکه چرا ما دارای افکار متفاوت هستیم، اگر فکر یک عنصر طبیعی هستش که مثل بقیه عناصر وجود داره، اینکه چرا ما دارای افکار متفاوت هستیم و به ظاهر انسان‌های متفاوت هستیم با هویت‌های متفاوت، به خاطر این نیست که فکر در همه ما یکسان نیست. فکر عملکردش یکسانه، مثل عملکرد اکسیژن در بدن انسان، مثل همه عملکردهای طبیعی اعضای بدن انسان، قلب، نمیدونم کلیه، روده، گوش، چشم. ببینید اینها از هزاران عناصر دیگه ساخته شدن، ولی عملکردشون در همه انسان‌ها یکیه. فکر هم به همین شکله. ولی اینکه چرا ما دارای افکار متفاوت هستیم به ظاهر و انسان‌های متفاوتی میشیم به ظاهر، به خاطر اینکه اون فکری که در من نوعی وجود داره مجموعه ای از اون آگاهی‌ها
و به اصطلاح اطلاعاتی است که میخواد خودش رو در خلق کسی به نام من تجربه کنه، در رابطه با اون کلیت داده های موجود در اون فضایی که من درش هستم. حالا فرق نمیکنه شما در هر جای خاصی به دنیا بیای و بعد شروع کنی به هویت زایی در رابطه با اون کلیت فرهنگ، چه فرهنگ پیش پا افتاده باشه چه فرهنگ پیچیده باشه، اون داده های فکری که در من و شما وجود داره، حالا چه بسا در کلیت اون فرهنگ گرفته میشه یا اینکه بخشی از اون ممکنه از طریق نسل ها، از طریق اون ژن ها به قول معروف DNA منتقل بشه، اون داده ها برای اینکه به تداوم خودشون ادامه بدن، به بقای خودشون ادامه بدن، باید تجربه بشن و برای اینکه تجربه بشن، در اون تجربه شدن باید کسی رو به نام من و یا تو خلق بکنه که در اون واقعیت زایی هویتی به نام من و تو این باور رو در خودش به وجود بیاره که کسی هست که داره اون فکر رو میکنه و اون فکر رو داره و اون فکر رو خلق میکنه. ماهیت فکر به طور کلی و بنیانی در انسان به این شکل و از اونجایی که این داده های مختلف در کلیت های مختلف، در جوامع مختلف، در فرهنگ های مختلف به دنبال پیدا کردن راهی در بقای خودش هست، به همین خاطر تصویرهای متفاوتی رو هم به وجود میاره بنا به شرایطی که درش وجود داره. وگرنه ماهیت بنیانی فکر، چه در من نوعی، چه در شما، چه در هیتلر، چه در نمیدونم پیامبران، چه در آقای نتانیاهو، چه در جو بایدن و چه در هر آدم خوب و بد دیگه‌ای که همدیگه رو قضاوت میکنن، همگی یکی هستش. ماهیت فکر یکی هستش. فکر دارای خصلت‌های بنیانی یکسان هستش و تماما به این برمیگرده که در چه زوایای مختلفی در حافظه منعکس میشه که بتونه برگرده به اون خود تجربگی خودش. و اینجاست که ظاهر ما دارای افکار متفاوت هستیم. یکی نمیدونم به این عقیده معتقده، یکی به اون عقیده معتقده و حالا هر چیز دیگه که هستش. و همینطور که گفتیم فکر ماده است و فکر این نیست که فقط روی کره زمین وجود داشته باشه. فکر همه جا وجود داره، در تمامی هستی بیکران وجود داره. اینکه چرا در ما به این شکل، در انسان به این شکل عمل میکنه و در حیوانات به شکل دیگه عمل میکنه، در حیوان کسی به نام من رو به وجود نمیاره که اون فکر رو داره، اینا باید راجبش جداگونه صحبت بشه. اما فقط من خلاصه میکنم در اینجا که فکر در حیوانات به هیچ وجه مثل فکر در انسان به دنبال خود تجربگی خودش در اون انعکاس‌های لازمه در بقای خودش وجود نداره. در اون گربه، در اون سگ، نمیدونم در اون موش و حالا هر حیوان دیگه‌ای، در اون پلنگ و گرگ و نمیدونم شیری که شما میبینید، فیلی که میبینید، فکر عینیتی از عمله. مثل اکسیژن. اکسیژن همیشه در حال عمله. همینطور که قلب در وجود من و شما در حال عمل هست و میزنه، و همون نسبت هم فکر در اون حیوانات عینیتی از عمل بیوقفه در محرکه و جواب هستش و اینطوری نیست که بعد بیاد از اون محرکه و جواب خارج بشه بگه ای دل غافل عجب خطری از سر من گذشت، یا اینکه من باید به این هدف برسم. فکر در حیوانات هدف زا نیست.
تقاضایی در خلق زمان نیست، هیچ مکانی نیست که بخواد بهش برسه. عینیتی از محرکه و جواب در عمل هست، عین ضربان قلب، عین نبضی که در خون از اون رگ‌ها عبور میکنه. پس اون فکر در حیوانات نمیتونه هویت به وجود بیاره، نمیتونه خلق واقعیتی به نام کسی رو بکنه که اون فکر رو داره. خب ما اونو میذاریم به کنار، حالا برمیگردیم به فکر انسان. در انسان همینطور که گفته شد، فکر به یک شکلی از اون سنین نمیدونم 3-4 سالگی، از اون سنی که شما به یاد میاری که کسی هستی، ببینید قبل از سنین 3-4 سالگی شما هیچ وقت نمیتونی چیزی رو به یاد بیاری. چرا به یاد نمیاری؟ به این معنی نیست که شما مثلا از زمانی که دنیا آمدی تا اون سن 3-4 سالگی که هیچ یادت نیست فکری نداشتی، یا اینکه مثلا هیچ عملی رو در رابطه با زنده بودنت انجام نمیدادی. نه، همه اینا وجود داشته، فکرم وجود داشته، منتها فکری که در اون زمان وجود داشته، در اون سنین به اصطلاح قبل از که هویتی به نام تو به وجود بیاد، در اون سنین 1 تا 3 سالگی یا 4 سالگی، فکر عینیتی از عمل بوده. یعنی شما اون فکر در لحظه ها عینیتی بی وقفه از عمل بوده. مثلا شما مادرت میدیدی، مثلا دست دراز میکردی که بری برای مادرت، یا مثلا اینو میخواستی گریه میکردی. ببین این نیست که شما اون میخوای گریه میکنی یا مادرتو میبینی مادرت میخوای. فکر در اون زمان عملا جدا از غریزه نمیتونست باشه. یعنی فکر یک ابزار نه تنها مکملی بلکه جدا ناپذیر از غریزه بوده. و اینکه چرا بعدن این فکر از غرایز جدا میشه و به گونه‌ای میخواد بر غریزه ها سوار بشه و میخواد به خودش استقلال بقا و استقلال تداومی بده، به این برمیگرده که فکر دیگه زنده نیست. فکری که کسی به نام من و شما رو از همون سنین 4-5 سالگی به عنوان من به وجود میاره، اون فکر صرفا یک بازتابه، یک انعکاسه و نمیتونه عینیتی از عمل در محرکه و جواب مثل فکری باشه که از بین مثلا موقعی که شما تولد میشی تا زمانی که 3-4 سالگی بخواد اون فکر در تو کسی به نام تو رو به وجود بیاره. این فکر با اون فکر فرق میکنه. اون فکر قبل از 4 سالگی 3 سالگی، اون فکر عینیتی از فکر حیوانیه، یعنی تماما همراه و همگام و بخشی از عمل غریزه است. اون فکر ضرورتی در حیاته، اون فکر عینیت هستیه و اون فکر نمیتونه کسی به نام تو رو به وجود بیاره به خاطر که تو یادت نمیاد قبل از 4 سالگی اصلا تو وجود داشتی یا نه، اصلا کسی به نام تو نبوده. شما تا اونجا یادت میاد که کسی به نام تو به خودش گفته این من هستم. پس ما میخوایم روی فکری تمرکز بکنیم که از زمانی که هویتی رو به نام من و شما به وجود میاره تا زمان مرگ، ما میخوایم رو اون فکر به اصطلاح اینجا تکیه بکنیم و میخوایم رو اون صحبت بکنیم. فکری که هویت میذاره، فکری که یه واقعیتی رو به نام من و شما به وجود میاره که این توهم رو درش به عنوان حقیقت میپذیره که من و شما در همون فکری که خلق شدیم فکرم میکنیم و فکرم خلق میکنیم. یعنی در واقع اینجا یه تناقض بسیار بزرگی وجود داره. فکری که واقعیتی به نام من و شما رو در اون پروسه حافظه انسانی به وجود میاره، همون واقعیتی رو به وجود میاره که اون واقعیت میگه نه، این فکر رو من خلق کردم، من فکر میکنم و من این فکر رو دارم. پس اینجا این تناقض ماهیتی از فکر انسانی واقعیت‌زا هستش. اما چه بلایی سر فکر میاد؟ ببینید ما واقعا نمیدونیم فکر چیه. ما الان داریم درباره فکر صحبت میکنیم.
ما نمیتونیم خودمون رو از فکر جدا بکنیم، از فکر خارج بشیم و بگیم که این فکره. ما در واقع داریم از خود فکر استفاده میکنیم و یک نگاهی به فکر میندازیم که بگیم که حالا این چی هستش. فکر در انسان هویت ساز زمانی از محرکه و جواب جدا میشه و به قول معروف یک استقلالی در بقا درش به وجود میاد که دچار انعکاس میشه. یعنی در حافظه انسانی، حالا بنا به تمام اون خواص بیولوژیکی، خواص طبیعی، اون تغییرات بیولوژیکی و طبیعی در بدن انسان، به گونه‌ای فکر در حافظه انسانی دچار یک بازتابی میشه که این انعکاس به خودش نگاه میکنه. وقتی که این انعکاس به خودش نگاه میکنه، در واقع خودش رو از خودش جدا میبینه. یعنی اون انعکاس رو یک پدیده جدا از خودش میبینه. اون تصویر رو در اون آینه حافظه، اون بازتاب رو در اون ساختار حافظه باور میکنه و میگه این جدا از منه. و این جدایی رو، این انعکاس و این جدایی رو در اون ساختار حافظه، برای اینکه بتونه اونو از خودش جدا بکنه، بهش یک واقعیتی به نام تو یا من میبخشه. این که من و شما خلق میشیم در فکر، دقیقاً در این انعکاسه. و بعد میگه این انعکاس این فکر رو داره، این انعکاس داره فکر میکنه. و این تناقض بزرگیه که فکر داره و همین انعکاس، همین بازتاب هست که میتونه هزاران و هزاران و هزاران به قول معروف افکار متفاوت رو در خلق انسانهای متفاوت به وجود بیاره، به طوری که یک انسان میتونه به راحتی در همون انعکاس یک انسان دیگر رو نابود بکنه یا اینکه تماما شیفتش بشه. حالا تا اینجا ما راجع به فکر چی هستش، تا اینجا ما داشته باشیم که فکر در انسان صرفا یک بازتاب و انعکاسه که پدیده به نام من و شما رو به وجود میاره. اما حالا ببینیم که قبل از که برگردیم به فکر و در مورد خواص فکر صحبت بکنیم، اجازه بدید که ببینیم چرا ما اصلا فکر میکنیم. اصلا فکر کردن یعنی چه؟ ما فکر میکنیم به خاطر اینکه فکر برای اینکه بتونه استقلال خودش رو از محرکه و جواب، منظور اون غریزه ها هستن، جدا بکنه و بر اونها سوار بشه و به خودش یه استقلال وجودی بده و بگه حالا من دارم فکر میکنم در رابطه با خطراتی که ممکنه وجود داشته باشه، در رابطه با برنامه‌ریزی آینده، در رابطه با اینکه چگونه به اینجا برسم، در رابطه با اینکه چطور اینطوری بشم، در رابطه با اینکه نمیدونم به چه اهدافی برسم. ببینید، فکر برای اینکه بتونه خودش رو از غریزه عینی این لحظه جدا بکنه، همواره باید یک تقاضا داشته باشه. پس فکر در انسان، این که ما فکر میکنیم، فکر کردن یعنی اینکه خواستن، یعنی چیزی رو خواستن، چیزی رو تقاضا کردن، هدف زایی، به چیزی باید رسیدن، باید شدن، باید بودن. و فکر کردن تنها زمانی به وجود میاد که چیزی خواسته بشه. محاله که کسی بتونه بگه که من دارم فکر میکنم یا من یه فکری دارم بدون اینکه تقاضایی در حیطه اون افکاری که به قول معروف فکر کردن رو به ظاهر به وجود میارن
بدون اینکه تقاضایی درش وجود نداشته باشه. باید حتما یه خواسته وجود داشته باشه. شما تا چیزی رو نخوای نمیتونی فکر بکنی. هر وقت که میگی سلام، میگی علیکم السلام، هر وقت که میگی چه خبر، هر وقت که میگی چطوری، هر کلمه‌ای که در میاد که در انتظار قرار داره، انتظاری رو به وجود میاره، به عبارت دیگر خواسته‌ای رو به وجود میاره، این فکر کردن. پس فکر کردن در تمامی انسان‌های روی کره زمین، صرف نظر از اینکه دارای حالا چه ایدئولوژی باشن و چه مذهب و چه دین و چه نمیدونم رنگ و قیافه باشن، اینه که چیزی خواسته میشه. پس تا چیزی خواسته نشه فکری هم وجود نداره. به خاطر همینه که انسانی که مرده دیگه فکری هم نداره، چون به چیزی خواسته نمیشه. پس شما تا زمانی زنده معنی میشی، تا زمانی به قول معروف میگن که هنوز طرف نمیدونم زنده است که چیزی خواسته بشه. وقتی هیچ چیزی خواسته نشه میگن طرف، حالا اگه قلبش هم بزنه میگن از لحاظ مغزی مرده، چون دیگه چیزی خواسته نمیشه. حتی در اون شناسایی، این که من تو رو میشناسم، در اون شناسایی یه انتظاری وجود داره، در اون شناختن یک خواسته‌ای وجود داره و این خواسته همون فکر کردن. حالا برمیگردیم دوباره به فکر. ما نمیتونیم در این جلسه بیایم حالا تمام فکر رو بشکافیم، میگیم حالا فکر چی هست و چه کار میکنه. نه ببینید، ما نمیخوایم راه حلی رو اینجا ارائه بدیم. ما نمیخوایم بگیم حالا شما فکر رو بشناس و ببین فکر کردن چیه که بتونی به یه هدفی برسی. شما به هیچ هدفی نمیرسی. اصلا به هدف رسیدن همون ماهیت فکر و فکر کردنه که هیچ وقت پایانی نداره. چون فکر برای اینکه بتونه به خودش بقا بده هیچ وقت نباید به پایان هدف برسه. اگر فکر به پایان هدف برسه دیگه فکر نمیتونه باشه، نابود میشه، خودش تموم میشه. حالا برگردیم به خصلت‌های فکر در انسان، فکری که هویت سازه. 1. فکر حرکتی دورانی داره. فکر بدون هیچ گونه استثنایی از اونجایی که ماده است جدا ناپذیر از کلیت هستی، در نتیجه خصلتی مادی داره و به مانند تمام اون کوچکترین عناصری که ما در ماده تا به حال شناسایی کردیم، فکر به دور خودش میچرخه، یک حرکت دورانی داره، مثل کلیت هستی همیشه میچرخه. و علت این که چرا فکر یک حالت دورانی داره نشون دهنده اینه که تاریخ انسانیت، که انسانیت خودش هیچ چیزی جز زاده افکار انعکاسی در حافظه انسانی نیست، تاریخ تکرار میشه. به همین خاطر هیچ گونه تغییری در انسانیت، در افکاری که همون انسانیت رو به وجود میاره، هیچ گونه تغییری نمیتونه وجود داشته باشه، به خاطری که همیشه یک تکراری از مکررات به دور خودش میچرخه، دورانی است، یک چرخه است دورانی. تاریخ تکرار میشه، به قول معروف اون دژاوو همیشه وجود داره و از زمانی که کسی به نام تو به وجود میاد تا زمانی که اون تو در مرگ فیزیکی به پایان میرسه، هیچ وقت تغییری در اصالت اون تو به وجود نمیاد. اون تو در اشکال مختلف، در حرکتی دورانی، در زوایای مختلف خودش رو تجربه میکنه و این توهم رو در این زوایای مختلف دورانی به وجود میاره که حالا من یک انسان جدیدی هستم، من اون آدمی نیستم که 10 سال پیش بودم،
من اون آدمی نیستم که 20 سال پیش بودم، من حالا یه آدم جدیدی هستم. این یه دروغه، یعنی یه خودفریبیه. و این خودفریبی نه اینکه حالا فریب باشه، نه اینکه دروغ باشه، این خصلت فکر در واقعیت زایی انسانه. ببینید ما نمیخوایم فکر رو محکوم کنیم، که ما اینجا نمیدیم که بگیم حالا فکر بده، حالا این کار بکنیم که فکر خوب باشه. نه، فکر خوب و بد وجود نداره. فکر یک ماده‌ای که باید خودش رو تجربه کنه در اون شکلی که در حافظه پروسه میشه و اون پروسه شدنش در حافظه بنا به داده‌های اساسی خودش و زوایای مختلف خودش به قول معروف ارزشمندی‌ها و قضاوت‌های متفاوتی رو هم به وجود میاره. یه چیزی رو خوب می‌بینه، چیزی رو بد می‌بینه. همون فکری که خیلی جالبه، همون فکری که مثلا در زاویه مثلا 47 درجه نمیدونم نقطه 0.67 همچین قضاوتی و ارزشیابی میکنه، همون فکر در انعکاسی مثلا 186 درجه دقیقاً میتونه یه قضاوتی کاملا مخالف و ارزشزایی کاملا مخالف و در بظاهر در تضاد با اون ارزش قبلی به وجود بیاره. و اینطوریه که ما میگیم که مثلا ما افکارمون عوض شده، ما دیگه مثل اون زمانها فکر نمی کنیم. نه، ما هیچ تغییری در ما به وجود نمیاد. من همون من هستم و تو همون تو هستی. این زوایای مختلف انعکاسی فکره که به قول معروف اون نوآوری رو متوهمانه در خودش به وجود میاره و کسی به نام تو فکر میکنه که حالا به یک اندیشه جدیدی رسیده. شما به هیچ اندیشه جدیدی نمیرسید. همیشه فکر همونی هست که هستش. تاریخ تکرار میشه. ببینید شما نگاه کنید، ببینید الان ما تو قرن 21 ما دوره اینترنت و دوره به اصطلاح سیال بودن اطلاعات و یه اتفاقی اونور دنیا میفته، شما اینور دنیا میدونی که اون طرف داره چه اتفاقی براش میفته. مثلا که من دارم حرف میزنم، مثلا شما میدونی من دارم چی میگم. ببینید هیچ تأثیری در تغییر انسان نداره. یک ایدئولوژی مثلا این آقای نمیدونم صهیونیست نتانیاهو مثلا میزنه 35,000 نفر میکشه، نمیدونم حالا اون یکی هم مثلا با ایده مذهبی خاص خودش اسلامی خودش میزنه اینو میکشه، اون میره اونو میکشه، این میره اینو میکشه و قتل عام هیچ فرقی با 1000 سال پیش نمیکنه. اون موقع ابزار کشتار خیلی ساده تر بوده، نمیتونستن یه دفعه برن مثلا 30,000 نفر رو بکشن. به خاطر که 30,000 نفر رو بکشن باید مثلا 20 سال با شمشیر میرفتن گردن میزدن. حالا مثلا یه بمب میندازه مثلا 200 نفر یه دفعه میکشه. ببینید عملکرد فکر، عکس العمل فکر در تمامی حقانیت زایی و اون ارزش زاییش یکیه، فرق نمیکنه. تاریخ تکرار میشه. اینجاست که نوآوری و نواندیشی و انسانیت برتر و انسانیت بهتری هم وجود نداره. پس فکر حرکتی دورانی تکراری که به هیچ وجه تغییری در خودش به وجود نمیاره و اون تغییری که به ظاهر فهمیده میشه صرفاً زوایای خاص انعکاسی اون فکر در اون مسیر دورانی است. این مثلا کره زمین به دور خورشید میچرخه، مثلا در زوایای مختلف. خب مثلا میتونه نمیدونم در قطب مثلا نیمکره شمالی تابستون باشه، نیمکره جنوبی زمستون باشه. ببینید زوایا میتونه اون ارزش‌های مختلف رو هم به وجود بیاره، ولی ماهیت دورانی بودنش و ماهیت اون مادی فکر یکی هستش. خصلت دیگر فکر اینه که فکر از اونجایی که از عینیت هستی جدا میشه و از محرکه و جواب جدا میشه، مجبور پدیده‌ای به نام زمان رو به وجود بیاره. چرا؟ به خاطر اینکه بتونه خودش رو توجیه بکنه در زمانی که اون محرکه و جواب وجود نداره. برای مثال
شما کنار دریا هستی و مثلا یه نفر گرفته میخواد دریا غرق بشه. شما بنا به غریزه وارد عمل میشی که بتونی جون طرف رو نجات بدی. یا طرف مثلا ممکنه مثلا داخل چاه بخواد بیفته، یا میخواد آتیش میخواد بگیره، میخوای آتیش خاموش کنی، میخوای دستش بگیری تو از چاه درش بیاری. ببینید اون لحظه، یا مثلا یه حیوانی میخواد به شما یه دفعه حمله بکنه، مثلا شما در راه میری یه دفعه میبینی یه حیوانی مثلا جلوت ظاهر میشه میخواد بهت حمله کنه. شما اون موقع نمیگی که حالا من چه کار باید بکنم، یا مثلا اینکه من حالا بشینم فکر بکنم که در مقابل این حیوانی که در این لحظه میخواد بیاد منو تار و مار بکنه من باید چه عکس العملی نشون بدم. نه، در اون لحظه فکری که در اون لحظه عمل میکنه هویتی به نام تو رو به وجود نمیاره. اون فکر در جدا ناپذیر بودن از غریزه بقا و غریزه حیات در محرکه و جواب عیناً خود عمل میشه. اون فکر نمیتونه زمان به وجود بیاره. فکری که ما از خطر به طور کلی دور هستیم، در محیط امنی به نام خانه‌ات در اتاق نشستی و نگران هستی و دچار ترس هستی و هزاران مشکلات و نمیدونم مصیبت‌های دیگه در اون محیط امن خونت که هیچ گونه خطری دور و برت نیست به وجود میاد، اون فکر زمان سازه. اون فکر زنده نیست. اون فکر زمان رو خلق میکنه به خاطر اینکه در اون زمانی که خلق میکنه بتونه نگرانی رو از گذشته‌ای که وجود داشته به آینده و چه بسا حالی که الان درش هستی منتقل بکنه. پس خصلت دیگر فکر اینه که زمان رو به وجود میاره. فکر زمان هستش. فکر انسان ساز، فکر انسانیت ساز زمان هستش و این زمان به خاطر بقای فکره. این زمان در واقع ساختار لازمه بقای فکر در هویت زایی هستش. این که عمری رو به نام عمر تو به وجود میاره، این که به تو میگه گذشته تو این بوده، حال تو اینه و آینده تو این میتونه باشه. چرا؟ چون که فکر همینطور که قبلا گفتم خواسته است، تقاضاست، میخواد به جایی برسه. پس فکر زمان رو وجود میاره. یکی از خصایص دیگر فکر اینه که فکر مکان رو به وجود میاره، فضا رو به وجود میاره. چرا فضا رو به وجود میاره؟ به خاطر که همیشه میخواد به جایی برسه. به خاطر اینکه میخواد به جایی برسه باید فضا رو در خودش متصور بشه، تصور بکنه، متصور بشه و این گونه فضا رو به وجود میاره. ببینید فکر در حیوانات و در خود شما که در سنین نوزادی بودی تا قبل از سن همون 4 سالگی، فکر فضایی رو به وجود نمیاره. شما خواسته‌ای در رسیدن به مکانی دیگر نداشتی و شما عینیتی بودی از همون چیزی که بوده. در اون فضایی که وجود داره شما عمل میکنید. این که شما در این تصاویر حرکت میکنید که یک آینده رویایی داشته باشی، یک جامعه با عدالت داشته باشی، یک جامعه نمیدونم زیبا داشته باشی، یک جامعه مملو از مهر و محبت داشته باشی، یک بهشتی داشته باشی، این یک تصوری در فضاست. باید فضایی رو متصور بشی و فکر این فضا رو به وجود میاره، به شکل در میاره که بخواد بهش برسه و برای اینکه به اون فضا هم برسه ناچارن باید زمان رو هم به وجود بیاره. به خاطر همین هم است که میگم فکر زمان و مکان هستش.
و تمام تلاش انسانیت در تمام ادبیاتش، عرفانش، نمیدونم مدیتیشنش، نمیدونم در تمام معنویاتش، در تمام آرزوها و آمالش و امیدهاش اینی که بتونه از این زمان و مکان خارج بشه. این یک آرزوی بسیار پوچ و توخالی است. این یک آرزوی پایان ناپذیری است که فکر در خودش به وجود میاره که چگونه بتونه از اون فضا و مکانی که خودش به وجود میاره رها و آزاد بشه و این در واقع مکانیزم فکر در تداوم خودش هست. یعنی این خواسته رو که باید از زمان و مکان خارج شد، این رو مثل دنبال نخودسیا رفتنه. یه نخودسیایی رو به وجود میاره که شما هیچ وقت بهش نمیرسی، هیچ وقت نمیتونی، یه سرابیه که هیچ وقت بهش نمیرسی و در رسیدن به این سراب در واقع فکر در مکانیزم بقای خودش حرکت میکنه. میبینی فکر یک سیستم بقایی با یک مکانیزم چه میگن حرکتی دورانی نمیدونم بگم چند صد هزار ساله، یه میلیون ساله است، خیلی قویه. این که تو بخوای بیای نمیدونم با عرفان و با معنویت بخوای از فکر خارج بشی، از مکان و زمان خارج بشی، این خود فکره. عرفان خود فکره، معنویت خود فکره، مذهب خود فکره، فلسفه خود فکره. تمام فرهنگ ها و ایده های نجات بخش همین فکریه که در واقع اسارت رو در همون زمان و مکان به وجود میاره. پس فکر زمان سازه، فکر مکان سازه، فکر حرکتی دورانی داره، فکر ماده است. و اما یکی از خصلت‌های دیگر فکر اینه که فکر فاصله سازه. فکر مرز ایجاد میکنه. فکر برای اینکه بتونه زمان رو به وجود بیاره باید فاصله رو به وجود بیاره. پس خصلت فکر در جدایی، در مرز سازی. فرهنگ من، فرهنگ تو، پرچم من، پرچم تو، زبان من، زبان تو، نژاد من، نژاد تو، اخلاق من، اخلاق تو، من، تو، او، ایشان. ببینید فکر برای اینکه بتونه هویت رو به وجود بیاره باید مرز رو هم به وجود بیاره. پس جدایی و مرز خصلت فکره. این که ما میگیم طرف مثلا نمیدونم مثلا اون صهیونیست فلسطینی رو دوست نداره، یا این عربه ایرانی دوست نداره، ایرانی عرب دوست نداره، ایرلندی نمیدونم آلمانی دوست نداره، انگلیسی، اینا همه خصلت فکره. هیچ کس نمیتونه ازش خارج باشه. فکر برای اینکه فکر باشه و بگه من فکر میکنم و بگه من فکر دارم و بتونه کسی به نام من و شما رو به وجود بیاره، باید اون مرز رو به وجود بیاره، اون جدایی رو به وجود بیاره. تمام تاریخ انسانیت، در تمام فرهنگ انسانی همیشه در چی بوده؟ در این جدایی حرکت میکنه، در این مرز حرکت میکنه، در این امید و آرزو و این تقاضا که به وصال خودش برسه، به اون هدف غایی برسه، از اون مرز خارج بشه که همه یکی بشن. ولی همه یکی نمیشن، چون که فکر برای اینکه فکر باشه باید تو و من رو از هم جدا بکنه. اگر تو و من از هم جدا نشیم اصلا چیزی به نام هویت به وجود نمیاد. اصلا نمیتونیم بگیم ما با هم در رابطه هستیم. برای اینکه من و شما در رابطه باشیم باید فکری وجود داشته باشه که مرزی بین من و شما به وجود میاره، حتی در زمانی که من و شما به هم میگیم که ما به هم عشق می‌ورزیم. برای اینکه من و شما به هم عشق بورزیم و اون عشق در اون چارچوب فکر فهمیده بشه، خب باید از هم جدا باشیم دیگه.
اگر من و شما یکی باشیم هیچ فاصله نباشه دیگه عشقی معنی نداره که یکی هست. پس ببین شما حتی به خودت میگی که من میخوام به خودم عشق بورزم، من باید خودم رو دوست داشته باشم. اون چه چیزیه که میگه تو باید خودت رو دوست داشته باشی؟ همون چیزی که بین وجود تو و اون خود تو جدایی میندازه، اون فکره. اون فکری که کسی به نام تو رو به وجود میاره همون چیزی که تو رو از وجود عینی زنده هستی بخش خودت جدا میکنه و میگه تو حالا خودت رو دوست داشته باش، تو خودت به خودت عشق بورز. و این خصلت فکره. فکر جدا ساز، مرز سازه. یکی از خصایص دیگر فکر اینه که فکر مرکزیت میسازه. ببین فکر حرکتی است دورانی و به خاطر اینکه به اون دوران خودش ادامه بده همواره باید یک مرکزیت داشته باشه که این دوران به دورش بچرخه. اون مرکزیت فکر اون چیزی است به نام حقانیت. اینکه هر ایدئولوژی، هر ایده‌ای، هر فکری، هر اندیشه‌ای میخواد به خودش یک قداستی در حقانیت بده. اینکه مثلا یهودیت حقه، مسیحیت حقه، اسلام حقه، این شاخه اسلام حقه، اون شاخش ناحقه، اون بودایی این شاخش حقه، اون شاخش ناحقه. شینتو، هندو، حالا هر دینی که میخوای در نظر بگیری، هر فلسفه‌ای، هر ایده‌ای، هر فکر، هر اندیشه‌ای، این که من اینطور فکر میکنم اون همون مرکزیتی است که اون فکر به دورش داره میچرخه و به اون حق در اون حق زایی میکنه، حقانیت میبخشه و میگه این حقه. ان الحق اسمش چیه؟ حسین حلاج در واقع اون فکریه که مرکزیت زایی میکنه. فرق نمیکنه حالا او بگه ان الحق یا این بگه من نمیدونم این خدا رو قبول دارم، او بگه من اون دین و اندیشه رو قبول دارم، این بگه من نمیدونم کمونیست قبول دارم. اینا همش حقانیت زایی فکره. ماهیت فکر در مرکزیت سازی و در حقانیت زایی یکیه. این که چرا این حق با اون حق فرق میکنه و این حق به خودش اجازه میده که اون حق رو به ظاهر نابودی فیزیکی بکنه، به خاطر اون نوع زوایای تجربه شدن اون فکر در اون دورانی است که مرکزیت خودش رو میسازه. به همین سادگی که انسان ها همدیگه رو میکشن، به همین سادگی که طرف به اسم ایدئولوژی در اون تصویرهای متوهمانه حقانیت زایی اندیشه میره راحت مثلا یه ملتی رو نابود میکنه. مثلا سرخپوستای آمریکا رو سفیدای مسیحی نابود کردن به خاطر که اونا رو شیطان میدونستن، خودشون رو حق میدونستن. بعد سرخپوسته در اون اندیشه های خودش اینو ناحق میدونست یا اصلا نمیدونست چرا اینطوری عمل میکنه، نمیتونست بفهم. ببینید این خصلت فکره. شما نمیتونی این مرکزیت زایی و حقانیت زایی رو از فکر جدا بکنی، بگی حالا ما یه فکری داریم که در عدالت حرکت میکنه، فکری داریم که آزادی رو برای همه یکسان میدونه. نه، فکر نمیتونه یکسان باشه. ماهیت فکر یکسان هست در اون خصلت‌های بنیانیش، ولی در اون ارزش زایی، در اون حقانیت زایی، در اون تصویر سازیش زوایای مختلفی داره بنا به شرایط بقای خودش. به خاطر همینه که ما نمیتونیم با هم دیگه یکسان باشیم، برابر باشیم، اصلا محاله. پس فکر مرکزیت میسازه. یکی دیگه از خصلت‌های فکر اینه که فکر همیشه میخواد جایگزین فکری دیگری باشه. یعنی فکر یک خصلتی داره
در جایگزین شدن، میخواد بیاد فضای دیگری رو بگیره، جایگزین کنه. و حتی ما زمانی که میگیم انتقاد از خود یا گفتگو، یا مثلا این مسئله رو از طریق دیپلماسی حل بکنیم، گفتگو حل بکنیم، در واقع گفتگوی وجود نداره. ببینید این گفتگو یک مثل بزک کردن فکره. ماهیت فکر در زوره، در قدرت، در جایگزینیه. گفتگو و بحث و نمیدونم تبادل اندیشه در واقع همون عملکرد زور و قدرت در جایگزینی یه فکر با فکری دیگر هستش. فکرها نابود نمیشن. ببینید شما مثلا به فرض بیای، مثلا به فرض در سالهای 60 اینا مثلا شروع کردن، به فرض تو همین ایران خودمون، خب مثلا اندیشه های حاکم به اسم مثلا حکومت اسلامی، مثلا اندیشه های غیر حاکم رو که خطری برای خودش میدید، بهشون میگفت یا خفه خون بگیرین یا شما رو میکشن. خب مثلا خیلی ها رو گرفتن اعدام کردن، کشتن به خاطر اندیشه هایی که به ظاهر اندیشه هاشون مخالف اندیشه های حکومتی بود. اما آیا این اندیشه ها نابود شدن؟ نه، نابود نشدن. آیا اندیشه های 1000 سال پیش نابود شدن؟ نه، نابود نشدن، همه هستن. فکر سیاله، ماده است، وجود داره. و اینکه در چه شرایطی اون افکار میتونن به قول معروف دارای فرصتی در انعکاس بشن، بستگی به شرایط داره. به خاطر مثلا افکار مثلا 1000 سال پیش میتونه الان برگرده و کاملا نمود واضحی از خودش نشون بده. مثلا میگیم مثلا این افکارش مثلا افکار ارتجاعی 1000 سال پیشه، حالا اومده میخواد اجراش بکنه. این افکار وجود دارن. میگم شرایط خاص بازتابی برای این افکار به وجود میاره. هیچ فکری نابود نمیشه، همونطور که هیچ ماده‌ای نابود نمیشه. قانون ماده و انرژی، انرژی همون ماده و ماده همون انرژیه، فرق نمیکنه. ما اومدیم اینجا یه جدایی براش به وجود آوردیم به خاطری که معنی ببخشیم به این شکل تبلور در قیاس با اون شکل تبلور. همه چیز ماده است، فرقی نمیکنه. فکرم ماده است، نابود نمیشه و میتونه از این شکل به اون شکل در بیاد، از این تصویر به اون تصویر در بیاد، از این بازتاب در اون بازتاب قرار بگیره، از این زاویه به اون زاویه قرار بگیره، اما نابود نمیشه. پس جایگزینی همیشه موقتیه. شما اگر بیایید مثلا به فرض 10,000 نفر رو هم اعدام بکنید، شما نمیتونید اون اندیشه رو نابود بکنید. اندیشه وجود داره، دوباره از نوع میادش. حالا در فرهنگ ما میگن که مهم نیست شما چقدر اینا رو بکشید، نمیدونم از گور جوانان وطن لاله، دوباره لاله ها نمیدونم شکوفا میشه و این چی میگن به قول معروف این شقایق ها دوباره نمیدونم شکوفا میشه و انجام. این به خاطری که فکر نابود شدنی نیست، جایگزین میشه. اون هیته به اصطلاح هیته اون فکر با یه هیته بزرگتری جایگزین میشه، منتها نابود نمیشه. سر فرصت مناسب دوباره از نو خودش نشون میده و اینطوری هستش. حالا دیگه حالا بیا بشینیم ما اینا رو مقدس بکنیم، نمیدونم این افکار مقدس بوده، اون افکار ارتجاعی بوده، اینا همه بی‌معنیه. اینا بسکی داره که اون کدامین فکر بتونه بهترین تجربه هویت زایی یک انسان رو به وجود بیاره. اون فکر معمولا خب جایگزین میشه، قدرت جایگزینی داره. پس فکر زور، قدرت. و یکی از خصایص دیگر فکر در اینه که فکر همیشه میخواد سلطه داشته باشه، سلطه کامل میخواد. شما حتی صحبت از دموکراسی میکنی، در واقع دموکراسی این نیست که حالا همه اندیشه ها دارای یک قدرت دامینیشن یا سلطه واحد باشن. هم چیزی نیست. همیشه یک سری اندیشه ها اون سلطه کامل رو دارن و بقیه در زیر اون سلطه به شکلی حالا میتونن جایگاه های کوچیک خودشون رو داشته باشن
که در اون جایگاه‌های به اصطلاح غیر سلطه کامل بتونن بازتاب بشن. و دموکراسی در نهایت همینه که شما یک سری افکار کاملا سلطه‌گر رو داری و بعد اندیشه هایی که در اون حاشیه به قول معروف به خود ارضایی خودشون مشغولن. این دموکراسی، وگرنه برابری در افکار وجود نداره. اینکه اندیشه ها با هم برابر باشن و وارد یک تعادل به اصطلاح عدالت پرور بشن اصلا غیر ممکنه، به خاطر خصلت فکر در اون سلطه هستش. یکی دیگه از خصلت‌های فکر در مالکیت، possession. ببینید شما در هر رابطه‌ای هم که میخوای وارد بشی میخوای صاحب دیگری باشی. دیگری باید طوری عمل بکنه که به هیچ وجه مالکیت شما در چارچوب اون رابطه زیر سوال نره. و این هم از خصلت فکر، مالکیت. اصل مالکیت به هیچ وجه از بین نمیره. حالا بیا بگی من جامعه بی طبقه توحیدی، جامعه بی طبقه کمونیستی، اصلا اینا همه خواب و خیاله، اینا همه سرابه. جامعه بی طبقه وجود نداره. طبقات نشانگر اصل فکر در خصلت مالکیت داشتنش هست. مالکیت، مالک همدیگر بودن. شما حتی موقعی که وارد یک روابط دوستی و عاشقانه میشی میخوای مالک باشی. این خصلت فکر. صحبت خیلی طولانی شد، من در اینجا اینو به پایان میرسونم. حالا از سر فرصت دیگه برمیگردیم به خصلت‌های دیگر فکر در انسان، فکر انسانیت زا صحبت خواهیم کرد و بیشتر این مسئله رو کند و کاف خواهیم کرد تا صحبت دیگه این جلسه رو به پایان میرسونیم.